در پی نزدیکی جمهوری آذربایجان به مناطق داغستان و چچن، تفکرات وهابی و افراطی به آرامی در این کشور نفوذ می‌کنند. با توجه به حمایت‌های خارجی به ویژه از سوی برخی کشورها، تبلیغات این جریانات در میان جامعه مسلمان آذربایجان شدت یافته و موجب نگرانی‌های جدی برای شیعیان این کشور شده است. در حالی که دولت آذربایجان به سرکوب فعالیت‌های شیعی پرداخته و نمادهای مذهبی آنها را ممنوع کرده است، وهابی‌ها بدون مانع به تبلیغ عقاید خود ادامه می‌دهند. این رویکرد خطرناک تهدیدی جدی برای هویت مذهبی و فرهنگی مسلمانان آذربایجان محسوب می‌شود. گسترش این تفکرات با هدف قطع ارتباط شیعیان آذربایجان با دیگر کشورهای شیعه، فعالیت‌های دینی را به شدت محدود کرده و شیعیان را در شرایط دشواری قرار داده است. با توجه به این تحولات، جامعه مسلمان آذربایجان باید به تقویت وحدت خود و مقابله با این چالش‌ها بپردازد. همراه هستیم با سید عبدالله جوادی، کارشناس مسائل سیاسی و استراتژیک از تهران. آقای جوادی، سلام و عرض ادب. آقای جوادی، صدای بنده رو دارین؟ جناب آقای جوادی؟ دوستان به من اطلاع بدن که ارتباط برقرار میشه یا نه؟ جناب آقای جوادی، خدمت همکاران محترم و بینندگان عزیز، من عرض کنم اشاره ای رو به جناب آقای جوادی اجازه بدید من سوال رو خدمتتون عرض کنم. آقای جوادی، بله، من سوال رو خدمتتون عرض کنم. آقای جوادی، با توجه به گسترش تفکرات وهابی در آذربایجان و چالش هایی که برای شیعیان این کشور به وجود آورده، به نظر شما چه اقداماتی میتونه به تقویت وحدت مسلمانان و مقابله با این تهدیدات کمک کنه؟ بفرمایید. بله، بنده رشته سوابق رو اگر عرض کنم، فکر میکنم قدری به موضوع نزدیک بشیم. ببینید، آقای الهام علیف داعیه آزادی دارن با رویکرد مبارزه با مذهب شیعه خصوصا و دفاع از این آزادی ها، اما عملا در رابطه با وهابیت اینطور نیست. ببینید، هر احیای تفکرات اصیل اسلامی و انسانی، احساس دشمنی و مبارزه با هر صاحب منصب و صاحب ثروت نامشروع رو انجام میده. حاکمان آذربایجان هم از این قاعده مستثنا نیستند. بنده در مصاحبه قبلی هم خدمتتون عرض کردم با توجه به اینکه پس از 70 سال حکومت آذربایجان و سایر جمهوری ها از زیر یوغ در حقیقت کمونیست ها آزاد شدن، در آذربایجان بازگشت به سمت مذهب با توجه به قرابت خونی و اعتقادی به تشیع و ایران در حال بازگشت بود. اما با جایگزینی آقای الهام علیف که خب به دلیل خوشی و خوشگذرانی تمایلی هم به دخالت در سیاست نداشت و تجربه هم نداشت، و از طرفی رشد فقر و مشکلات اقتصادی و بیکاری در میان مردم و اینکه برنامه‌ای را هم نداشتن، باعث نفوذ ترکیه و صهیونیست‌ها و اسرائیل با سرمایه‌گذاری عربستان شد که ما میبینیم در این قالب نفوذشون رو پیدا کردن. در مقابل مبارزه‌ای که با تشیع و مساجد که به صورت کاملا دوستانه و با همکاری با دولت شیعیان مراسم مذهبی رو هم انجام میدادن، اما وهابیون در قلب باکو فعالیتی رو شروع کردن که از اون ابتدا با فعالیت‌های تروریستی همراه بود. مسجدی به نام مسجد ابوبکر رو در اختیارشون قرار دادن، گرچه با شروع فعالیت‌های تروریستی و حتی انفجار نارنجکی که صورت گرفت فعالیت اون مسجد متوقف شد، اما عملا در شمال آذربایجان که منطقه سنی نشین بود و با توجه به اینکه در اقلیت بسیار محدودی هستن اما اکثریت با شیعیانه، این مسئله فقر و در حقیقت
سرمایه گذاری کشورهای دیگه که شما هم اشاره فرمودید باعث شد که اونجا فعالیت رو شروع کنن. حتی گروهکی تروریستی رو به نام برادران جنگل داشتن که به مناطق نظامی حمله میکردن، اما دولت عملا از اینها پشتیبانی میکرد. شاید یکی از دلایل اونها رو وجود فردی به عنوان مشاور و مستجاب در پیش آقای علیف به نام آریه گود که خب یه دو تابعیتی آذربایجانی و اسرائیلی بود و مشاوره خوبی رو میداد و زمینه نفوذ رو فراهم کرد. و با توجه به اینکه سازمان‌های یهودی، من چون توی اخبارم دیدم که اشاره به شهر شوشا شد، حتما این رو اشاره بکنم که تناسب موضوع هست. ببینید، فعالیت‌هایی رو شروع کردن، سازمان بین‌المللی رو تأسیس کردن به نام مرکز بین‌المللی نظامی گنجوی که به دنبال تکمیل مبانی فکری چند فرهنگ‌گراییه که متاسفانه می‌بینیم که سال آینده متاسفانه شهر شوشا هم به عنوان پایتخت فرهنگی کشورهای اسلامی می‌خواد باشه. وهابیون مراکز تجمع و آموزششون رو در شهرهای لنکران، شوشا، باکو و اسماعیلی گسترش دادن و رو به گسترش هست. و با توجه به اینکه آقای علیف هم با مبارزه و تشیع زمینه بهتر فراهم شدن فعالیت اونها رو فراهم میکنه، متاسفانه قابل توجه و به نظر من باید با در حقیقت ارائه تفکرات ناب شیعه و جلوگیری از افراطی‌گری و همونطوری که مسالمت آمیز با حکومت برخورد میکردن و وجود سیاست نرم نفوذ در دولت و مجلس بره، با توجه به اینکه باید حتما توجه داشت که تقویت بنیه اقتصادی شیعیان از عوامل مهم این کار میتونه باشه و به هر حال نفوذی رو که وهابیون در اونجا پیدا کردن میشه با این عوامل کاهش داد و با اشاره به در حقیقت موضوعات مشترک تفکرات اسلامی از ممنونم آقای جلوگیری که شاید موفقیتی حاصل نشه و امیدوارم که انشالله با بزرگانی که در جهان اسلام و تشیع هستن با زمینه سازی در این موضوعات در آذربایجان بتونیم به وحدت هرچه بیشتر نزدیک بشیم. ممنون از همراهیتون. با تشکر از سید عبدالله جوادی، کارشناس مسائل سیاسی و استراتژیک از تهران، که پیرامون این گزارش دعوت ما رو پذیرفتند.